أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المجالس بالأمان. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الغيبة أشد من الزنا. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحياء نصف الإيمان والحياء شعبة من الإيمان أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. خدای نهایت السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بحث سخنرانی امروز ما در مورد حقوق مردان بالای همسرانشان هست. دین مقدس اسلام دینی هست که در همه موارد و در همه زمینه ها پیام برای پیروانش دارد. حالا ببینیم که مرد یا شوهر چه حقوق بالای همسرش یا بالای خانه دارد. سروران نهایت عزیز اشرف علی طحانوی رحمت الله علیه در این مورد موضوعات بیشتری را در کتابش نوشته کرده است. خوب هست در قدم آیه قرآن عظیم‌شان را خدمت شما ترجمه نماییم و چند حدیث را که در این زمینه مرتبط هست، مربوط و منوط هست خدمت شما سروران بزرگ ترجمه نماییم و بعداً حقوق مرد را بالای همسرش به صورت یکایک و مورد به مورد برای شما بیان نماییم. پیامبر گران قدر اسلام صلی الله علیه و سلم می فرماید المجالس بالامان، مجلس ها بر اساس امانت استوار هست. و در حدیث دیگر پیغمبر صلی الله علیه و سلم می فرمایند الحیاء شعبة من الایمان، حیا شعبه از ایمان هست. و در حدیث دیگری می فرمایند الغیبة اشد من الزنا، غیبت شدیدتر از زنا. می خواهیم آیه قرآن عظیم‌شان را که خدمت شما تلاوت کردیم با این احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم این آیه و احادیث رسول الله را در مورد حقوق زن و یا در مورد حقوق شوهر بالای زنش پیوند. سروران نهایت عزیز ما امروز می‌بینیم که نزاکت ها و خوشرفتاری ها بین شوهر و همسر تا جایی در اکثر خانه ها از بین رفته است. رابطه اخلاق زناشویی، رابطه زندگی زناشویی تا جای خدشه‌دار شده است، به خاطر که از یک طرف مرد تا جای از دین آگاهی ندارد و یا اگر تجربه داشته باشد از دین آگاهی ندارد، اگر از دین آگاهی داشته باشد تجربه ای ندارد. و زن همچنین در مورد حقوق شوهرش از دین کما حقه آگاهی ندارد و اگر آگاهی داشته باشد به اون عمل نمی کند. به همین خاطر هست که نظام خانواده ها از هم می باشد. به همین خاطر هست که میزان طلاق ها بالا. نه مرد از زندگیش احساس لذت می کند و نه زن از زندگیش احساس لذت می کند. پیغمبر صلی الله علیه و سلم به خاطر این که نظام خانوادگی ما درست باشد، به خاطر این که ما از اهل و خانواده خود خرسند باشیم و اونها از ما خرسند باشند، یک حدیث را به ما اشاره می کند خیارکم خیارکم لاهله و انا خیارکم لاهلی. و یا این که خیرکم خیرکم لاهله و انا خیرکم لاهلی. بهترین شما ای شوهر ای مردان در برابر زنان آنانی هستند که با همسرانشان خوبی کنند. بهترین شما در بین مردم کسانی هستند که با همسران خوبی کنند و از این لحاظ من در میان شما خوبترین هستم. رسول الله صلی الله علیه و سلم. پس ما خدمت شما بزرگواران و شخصیت های بزرگ در جمعه های قبل و در جاهای دیگر اشاره کردیم که بعضی از برادران میگویند که دو چیز خوب است مطابق میل انسان بیشتر باشد، یکی وظیفه و دیگر همسر. اگر انسان همسرش را به میل گیرد و همسرش نزاکتش را در برابر شوهرش حفظ کند، این مرد زمان خسته می شود، ذله می شود، کوفته می شود از کارش، با اشتیاق تمام طرف خانواده و اهلش حرکت، چون همسرش نزاکت را مراعات می کند. همسرش زندگی زناشویی را همان گونه که پیغمبر توصیف کرده است به پیش میبرد. این مرد بعد از اینکه در وظیفه‌اش، در اشتغالش، در کارش خسته میشود، با جبین باز، با خرسندی تمام طرف خانه‌اش حرکت میکند. این زندگی لذت بخش. اگر وظیفه که میلت باشد و بوی مشروع باشد و خوب باشد، زن باشد مرد، از خانه خود بسیار با اشتیاق تمام و با علاقه تمام طرف وظیفه‌اش حرکت، از بازار به خانه به شوق تمام می رود و از خانه به بازار به شوق تمام. پس اینجا هست که اشرف علی طحانوی رحمت الله علیه یک اشاره می کند به خانم ها
و همسران و برایشان میگوید که ای خانم ها، ای مادران، ای خواهران، در برابر شوهرانتان نزاکت فامیلی، نزاکت خانوادگی، نزاکت زناشویی را مراعات. اگر مرد یک بار دلش از همسرش سرد شود، دیگر اون محبت های سابق کم رنگ، دیگر اون محبت های سابق، اون صمیمیت های سابق کم رنگ تر می شود، بر نمیگه. بر همین خاطر امروز بحث سخنرانی ما در مورد خواهران و مادران. میدونم در مسجد خدا، در این معبد الهی آقایان حضور دارند، برادران ما حضور دارند، اما چون این برنامه از طریق رادیو پخش می شود، بهتر از خواهران ما بشنوند و به نفع شما آقایان مؤثر تمام شود. اشرف علی طحانوی رحمت الله علیه میگوید که زن باید متوجه حقوق شوهرش باشد، زمینه را مساعد نکند شوهر از زنش افتراق کند، جدایی کند، یا کم میل و کم لطف و کم میمنت و کم صمیمیت نسبت به همسرش شود. این زمینه را زن مساعد نکند، ورنه زن پشیمان می شود. و دیگر بالای زنان لازم هست تا دل همسرانشان را که همون شوهران می شود، دل همسرانشان را یعنی دل شوهرانشان را به دست مطابق میل شوهرانشان عمل کنند. در مقابل شوهر خود را حریف قرار ندهد. متاسفانه امروز ما و شما می بینیم سرورای نهایت عزیز، اکثر خانم ها خود را یک قطب بسیار مخالف، یک قطب بسیار نیرومند در برابر شوهرش تلقی می کند. به همین خاطر هست که در اکثر خانواده نظام زناشویی، اسلوب روش زناشویی به هم می خورد. زن میگوید منم تلوار، مرد میگوید منم. اینجا هست که نظام و اسلوب خانواده و شالوده نظام خانوادگی به هم می خورد. پس اشرف علی طحانوی رحمت الله علیه به خانم ها یک اشاره دارد که شما در دل شوهرانتان را به دست بیاورید و کوشش کنید که با اشاره چشم شوهرانتان شما عمل کنید. باور کنید برادران نهایت، اگر واقعا مادران و خواهران شوهردار مطابق شریعت، قرآن و حدیث رسول الله در زندگیشون عمل کنند، اونها سرور قرار، اونها بی نهایت محبوب میشوند در قلوب شوهر. اما متاسفانه امروز ما میبینیم در اکثر خانواده ها زن از مرد بیزار هست، مرد از زن بیزار هست. چرا؟ به خاطری که دین تطبیق نشده است، حدیث رسول الله تطبیق نشده. پس اینجا هست که زن باید بر اساس اشاره چشم شوهر بداند و عمل کند و شوهر را مجبور به این نکند که از لط و کوب، چوب و چما، حرفهای زشت و ناپسند و رکیک استفاده کند. و دیگر این که زن باعث رنجش و ملال شوهر نشد. ما اگر این جمله را زیاد توضیح بدهیم ممکن است زیاد دامنش طولانی شد. مرد به علتهای مختلف از همسرش، از خانمش رنج می‌بیند، ملال می‌بیند، برایش ملولیت ایجاد می‌شود. یا زن خودش را تنظیف نمی‌کند، سر و صورتش را نمی‌شوید. زمانی که در عروسی‌های دیگران می‌رود بی‌نهایت خودش را آماده می‌کند و بی‌نهایت خودش از میکاپ‌های مختلف استفاده می‌کند. اما در برابر شوهر که حق دینی و شرعی بالای همسرش دارد تفاوت. اینجا هست که زن باعث ملال و باعث رنجش شوهرش می شود و شوهرش دل سرد می شود. در نتیجه اتفاقاتی می افتد. یا شوهر مجبور می شود دنبال نکاح دوم می رود، یا مجبور می شود رابطه نامشروع با دیگران برقرار کند، و یا ناگزیر می شود حداقل با همسرش درست صحبت نکند، با همسر درست اخلاص نداشته باشد. پس اینجا هست سرورای نهایت عزیز که یک جمله را شریعت ما نوشته می کند هم برای زن و هم برای مرد. به همان گونه که مرد از زن تقاضامند هست تا زن برایش سر و صورتش را تنظیف کند، سر و صورتش را آماده کند، مرد نیز باید سر و صورتش را آماده کند. مرد نیز باید از عطر استفاده کند، از خوشبویی استفاده کند، وجودش را، بدنش را پاک سوتر بشوید تا حقوق طرفین مساوی شود. سرورای نهایت عزیز. و دیگر این که بعض زنان عادت دارند در برابر شوهر از تن و تشنه استفاده میکنند. وقتی که کوچکترین ملولیت برای بعض از خانم ها ایجاد می شود و طفلش را میزند، اینجا هست که شوهر خود را دشمن، شوهر خود را طعن و لعن میگه. از این پدر بدبخت، این طفل بدبخت به دنیا. همچنین برخی از شوهران بی تجربه و شوهرانی که بدین عمل نمی کنند، وقتی که فرزندش شوخی می کند یا کارهای نادرست و ناسالم را انجام می دهد، فوراً بالای مادرش تجاوز لفظی می کند. این هم خلاف دین هست، خلاف شریعت هست و خلاف اخلاق. پس چون موضوع تبلیغ ما حقوق مردان بر زنان هست، اینجا هست زنان از دیدگاه شریعت اسلام حق ندارند در شوهرانشان از طعن و لعن و تشنیع و دشنام و الفاظ رکیک و زشت و ناپسند استفاده کنند. اینجا شوهر دو موقف دارد. اگر تهدید و توهین شوهر در همسرش بنابر دلیل باشد فبها، و الا خداوند بزرگ
از اون شوهر دیکتاتور و ظالم انتقام میگیرد که در برابر همسر عاجز و ضعیفش تمرد و سرکشی میکند و حقش را بجاید. ولی زن حق ندارد در شوهرش طعنه بزند، تشنیع کند و در وقت قهر شوهرش را دشنام بدهد که این خانه خانه ای نبود، در این خانه سوختم، نمیدانم در این خانه دیوانه شدم، نمیدانم در این خانه زندگیم تباه شد. خلاف دین و خلاف شریعت. به خاطر که سرورای عزیز، یک بار اگر محبت زن، محبت خانم از قلب شوهر رخت بربست، برگشتش مشکل است. باز وقتی که زن هر قدر خوبی کند، هر قدر در برابر شوهر مدارا کند، شیطان در ذهن شوهرش می آورد که این همان زنی هست که فلان روز چنان سخن بد را، چنان سخن زشت را، چنان طعنه را در برابرت بکار. پس بهتر هست که زن از حفظ متقدم استفاده کند، از دین استفاده کند، از شریعت استفاده کند و الفاظ زشت و رکی که در برابر شوهرش بکار نبرد. و گذشته از این، از دیدگاه شریعت اسلام نباید از شوهرش نفقه بیشتر بخواهد و با شوهرش بگوید که در فلان خانواده، در فلان خانه اونها زندگی مرفه و زندگی آرام دارن، از تسهیلات بسیار بلند برخوردار هستند، خانه ما بسیار خانه کهنه هست، رنگ نشده هست، نمیدونم غذایی را که ما میخوریم بسیار غذای مقدماتی هست، غذای بسیار ابتدایی هست. زن حق ندارد از دیدگاه شریعت این جملات را در برابر شوهرش استفاده کند، به خاطر که به یقین گفته میتوان شوهری که برادر از اقتصاد خوب برخوردار باشد، ایمانش، وجدانش اجازه نمیدهد تا خانه خوب برای همسرش نسازد. ایمان و وجدانش اجازه نمیدهد تا چیزهای خوب را همسرش، غذاهای خوب را برای همسر و اهل و عیالش نبرد. طبیعتا مسلما میبرد، اما وقتی که شوهر بیچاره حمالی میکند، در بازار کار میکند، کراچی دارد، اقتصادش تحت صفر است، نمیتواند نفقه بسیار خوب و نفقه بسیار بالایی را در خدمت اهل و عیالش قرار بدهد، زن حق ندارد با شوهرش طعنه بزند. چگونه در این خانه ما سوختیم، در این خانه ما در گرفتیم، در خانه فلان چنین چیزهایی هست و در خانه ما این چیزهای وجود ندارد. نباید باعث ملال و رنجش خاطر شوهر خود شود، به خاطر که خداوند متعال جلت مجده تقدیرش را، عملش را، نصیبش را در این خانه رقم زده هست. فلهذا زن و همسر در برابر شوهرش در این زمینه تمرد نکند، سرکشی نکند، نفقه بلند و با کیفیت و قیمتی نخواهد از شوهرش، به خاطر که شوهرش ندارد. و اگر بخواهد، اینجا هست که شوهرش نارام میشد. ممکن قلبش به تپش بیاد که خدایا، از یک طرف کاروبار ندارم، از طرف دیگری کاروباری برایم پیدا نمیشه، پول در جیبم نیست، وقت شب خانه میروم همسرم از من نفقه بسیار زیاد میخواهد، خرچ و خوراک زیاد میخواهد. اگر اینجا قلب مرد خدشه پیدا کند، روح مرد ناآرام شود، زن گناهکار میشود، زن خلاف دین در واقع عمل میکند. پس بهتر هست همون چیز را که شوهر از حلال و از راه مشروع برایش آماده میکند به اون مستکفی باشد. این کار دینی و کار شرعی و از نظر دین ما بنابر قول اشرف علی طحانوی رحمت الله تعالی علیه، زنان نباید مردانشان را تحت فشار قرار دهند که برای ما زیورات قیمتی بخرید. شوهر فلان زنی که من دیروز در عروسی دیدم، زیورات بسیار قیمتی بود، لاکت و امیلش مطابق مود روز بود، امیل و لاکت من از مود افتاده هست، انگشتر ندارم، نمیدانم حلقه دست ندارم و نمیدانم امیل ندارم و چی ندارم. اینجا هست سرورای نهایت عزیز که شوهرش رنج میبرد. شوهر بیچاره اونقدر پول ندارد تا مواد غذایی ابتدایی را به خاطر اعاشه و اباطه فامیلش آماده کند، چه برسد به این که زیورات قیمتی را در بدل یک پول هنگفت برای همسرش بخرد. این ظلم، این اجحاف است، این فرمایش بی اساس و بی مورد زن در برابر شوهر. مادر عزیز، خواهر عزیز، وقتی که میدانی که شوهرت وظیفه ندارد، کاروبار ندارد، کار برایش دست نمیدهد، پس زیورات قیمتی و حلقه های دست قیمتی و به اصطلاح دیگر چیزهای قیمتی از شوهرت مخواه. خاطر شوهرت را ملول مکن. خواهر عزیزی که صدای بنده مسلمان را میشنوی، اگر شوهرت داشته باشد خوب، و الا رنج میبرد. از خانه رفتن بیزار میشود شوهر،
به خاطر که میدونم اگر دوباره خانه بروم باز هم همسر عزیزم از من زیورات و جواهرات قیمتی میخواهد. اگر برایش ببرم خوب و اگر نبرم در خون به اصطلاح شناوری میکنم، در غم شناوری میکنم. اینجا هست که اکثر فامیل ها از این نواحی رنج میبرن سرای نهایت هست. و حتی کتاب های دین ما نوشته کرده هست که اگر شوهر غنی هم باشد، ثروتمند و پولدار هم باشد، باز هم زن نباید فرمایش به شوهرش بدهد که از فلان غذا بیاور، از فلان چیز بیاور، از فلان چیز بیاور، و یا فلان زیورات را ندارم، فلان انگشتر را ندارم. ولی اگر خود مرد بنابر مسئولیت ایمانی و دینیش با همسر و خانمش صلاح زد و تعارف کرد که برای چی بیاورم همسر عزیز، خانم عزیزم برای چی بیاورم، در اون صورت زن حق دارد برای بگید که فلان چیز ندارم و فلان لباس ندارم و فلان چیز اشتهام آمده هست، در اون صورت حق دارد. و الا اگر شوهر غنی هم باشد، اگر زن به واقعیت بخواهد حقوقش را بجا کند، فرمایش های عجیب و غریب و ضد و نقیض برایش نده. اینجا هست که زن در قلب مرد جا پیدا می کند. اگر مرد واقعا ایمان کامل و وجدان خوب داشته باشد و اگر نداشته باشد، مرد را حواله میکنیم به خدا، خدا با مرد محاسبه میکند. اما زن به خاطر اطاعتش، به خاطر فرمان برداری و انقیادش، دون شک درجه و ثواب را از جانب الله جل جلاله کسب کرده است. و کوشش کنند زنان در برابر شوهرانشان عناد نکنند، ضدیت از خود نشان ندهند. بعض زنان بی‌نهایت معاندانه در برابر شوهرانشان عمل میکنند. وقتی که شوهر کوچکترین حرکت از خود در برابر زن نشان بدهد، حرکت نادرست، زن 4-5 روز با شوهرش صحبت نمیکنه. بعض شوهرها شکایت میکنن: مولوی صاحب، استاد عزیز، با جای این که من از همسرم رو بگردانم، همسرم 5 روز میشود، 10 روز میشود با ما صحبت نمی. خواهرای عزیز ما که میشنون، اونها بدانند که این کارشون خلاف شریعت. خواهرای عزیز ما که میشنون، مادران ما که میشنون این صدای ما را، خیر است اگر شوهرشان بعض اوقات فاقد تحمل و فاقد حوصله میشوند، ممکن در کار خسته شوند، در ماموریت خسته شوند، در بازار خسته شوند. اگر اشتباهی از شوهرانشان صورت میگیرد، زن با شوهر خود عناد نکند، روی شوهرش نگرد، و الا یک دورنمای خطرناک و یک پس منظر خطرناک برایش خواهد داشت. کوشش کند که وقت شوهرش آرام شد، ذهنش آرام شد، برود نزد شوهر خود، رابطه رفاقتی با همسر خود، با شوهر خود برقرار کند و برایش بگوید که شوهر عزیز، مرا بیجا توهین کردی، حالا توبه بکش. بسیار به شکل دوستانه، بسیار به شکل رفیقانه، به شکل عاشقانه. بهترین مرد هست که بالای زنش عاشق باشد و بهترین زن هست که بالای شوهرش عاشق باشد. نه این که در صحراها بچرد، نه این که در خیابانها چشم چرانی کند. واقعا اگر مرد مطابق دین عمل کند و زن مطابق دین عمل کند، کوچکترین بدخلقی، کوچکترین بی‌نظمی و کوچکترین بدبختی در فامیل صورت نمیگیرد. چون زن و شوهر یک تار باریک را در دست دارند. گاه شوهر تار میدهد، گاه زن تار میدهد، تا این تار که به نام تار زن و شوهری هست از هم نگذرد. اما متاسفانه بدبختی به حال اون نوجوانانی که از بی تجربگی خود کار میگیرند و بدبختی به حال اون خواهرانی که از بی تجربگی خود کار میگیرند، نظام خانواده را در هم و بر هم میکنن. بالاخره گپشان به مولوی صاحب و به محکمه و به مرافع و به صد جای میرسد و اینجا هست که فامیل را بدبخت. حتی شریعت نوشته کرده است که اگر شوهر گاهی بنابر اشتباه گپ را مطرح میکند، سخن را مطرح میکند که خلاف طبیعت زن هست، زن تحمل کند به خاطر خدا و بگوید که شاید شوهرم خسته باشد، شاید شوهرم ذله شده باشد، شاید شوهرم در کدام جای مشکل داشته باشد، تحمل کند به خاطر خدا جل جلاله. ممکن بعضی اوقات سخنان پیش بیاد، شوهر به خانمش بگه که خانم عزیز دیروز خانه پدرت رفتی، دیگه چی میگی؟ خانم فوراً عکس العمل نشان نده، چی میگویی و من چی میکنم و از این بعد با ما تو حسابی میکنیم چطور چنان. یا مثلا شوهر شاید پرسان کند که خانم عزیز فلان روز فلان غذاها را در خانه آوردم، چی شد، کجا شد؟ شوهر همسر نباید، زن نباید در مقابلش جواب بالمثل بده. کوشش شد که از حوصله‌مندی استفاده شد. سرایه و اشرف علی طحانوی رحمت الله علیه بی نهایت تاکیدش روی
زنان و خانم ها هست که در برابر شوهرانشان از نرمی و انعطاف پذیری کار بگیرن تا باشه. به خاطر چی؟ به خاطر که خداوند متعال جلت مجده در قرآن عظیمشان میفرمایند الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم على بعض و بما انفقوا من اموال. الرجال قوامون علی النساء، مردان بر زنانشان قیمند، مردان بر زنانشان حاکمند، مردان بر زنانشان رئیسند، زنانشان مرئوسند، زیر دستند. چرا؟ بما فضل الله بعضهم علی بعض، به خاطر که خدای متعال جلت مجده بعض را بر بعض فضیلت داده است. و بما انفقوا من اموالهم، و به خاطر آن که مرد از مالش برای همسرش و برای زنش نفقه میکند، برایش لباس آماده می کند، مواد خوراک آماده می کند، آشامیدنی آماده می کند، زمینه و سکنا و همه چیزها را برایش فراهم می کند. فلهذا حقوق مردان بر زنان بیشتر است تا زنان در برابر شوهرانشان از حوصله‌مندی کامل استفاده کنند. و حتی اگر شوهری از بازار چیز را میبرد در خانه، زن حق ندارد شوهرش را تهدید کند. چه آورده ای در خانه؟ چشم بازار را آورده ای با خود؟ من نمیخواهم این را بیاری، ببر پس به دکاندار بده. حق ندارد. هرچی شوهرش آورده است آبروی شوهرش را حفظ کند، جایگاه و پرستی شوهرش را حفظ کند، شوهرش را توهین و تهدید نکند. چه آورده ای برای من از بازار؟ من نمیخواهم این لباس را بپوشم، من نمیخواهم این خوراک را استفاده کنم، این را ببر. چشم بازار برای من آورده ای به اصطلاح ما غزنوی ها یا به اصطلاح ما افغان ها. حق ندارد این جملات بد را در برابر شوهرش به کار ببرد. هرچی میبرد بپذیرد، به خاطر که طبعا شوهر تا جای مشکل. و بعض از خانم ها متاسفانه که بی‌نهایت ناشکر است. حتی اگر در آرامترین خانه زندگی کنند، در آرامترین خانه شوهر باش، باز هم شکایت میکنند در این خانه را خدا ویران کند، این خانه را خدا در بدر کند. این شوهری است که هرگز ازش خیر ندیدم، از روزی که عروس شدم از این شوهر خیر ندیدم، در این خانه خیری ندیدم. این کار خانم ها خلاف شریعت است، خلاف دین است. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم این جمله خانم ها را 1400 سال پیش اشاره کرده که خانم ها مشکلشان بسیار لعنت میگویند و بسیار ناشکر. اگر شوهر تمام امکانات و رفاهیت های زندگی را برای زن و همسرش فراهم آورد، باز هم همسر و زنش میگوید در این خانه در گرفتم. این خانه نبود که برای من خانه خوب باشد. و حتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم جوانان نهایت عزیز خواهران میشنوند صدا بیرون. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید که من دیدم در دوزخ و در جهنم تعداد زنان بیشتر از مردان. صحابه رسول الله پرسان میکنن یا رسول الله به خاطر چی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم پاسخ میدهد که زنان بیشتر لعنت هستند. کوچکترین مشکل پیش شود بر پدر فلان لعنت خدا بر فلان باشد، فلان لعنتی، از فلان بوی لعنت میاد. واژه لعنت را همسران و خانم ها بی نهایت استفاده میکنن، به این خاطر تعدادشان در جهنم بیشتر هست. و واژه لعنت بدترین واژه هست سرای نهایت که دین مقدس ما اون را بسیار بد توصیف میکند. و دیگر علتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که وقتی من به دوزخ نگاه کردم تعداد زنان بیشتر در دوزخ بود از مردان، این هست که زنان ناشکری میکنند. خواهران ما که صدای ما را میشنوند، اونها از ما نشنوند، از رسول الله بشنوند که رسول الله صلی الله علیه و سلم برایشان چی میگوید. هر امکانات را، تمام تسهیلات را اگر در اختیارشان شوهرها قرار بدهند، باز میگوید در این خانه سوختم و در این خانه در گرفتم. چشمشان به خانه های دیگران میماند که این بدترین است و این خدا نخواسته باعث ورودشان به جهنم میشود. پس رای نهایت عزیز متوجه باشیم که زیاد در این مورد ما توجه داشته باشیم. خواهران ما بی نهایت توجه داشته باشند. و رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث شریف می فرماید، په یو حدیث که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای المجالس بالامانه، مجلس ها بر اساس امانت. مادر و خواهری که در خانه شوهرش هست حق ندارد رازهای خانه شوهرش را به پدرش انتقال بدهد، در حالی که بعضی خانم ها عادت دارند وقتی میرود خانه پدرش رازهای شوهرش، رازهای خسرش، رازهای برادران شوهر یکایک برای پدر و مادرش حکایت میکند و این نوعا سخنچینی حساب میشود. و رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید لا يدخل الجنه قطات، سخنچین داخل بهشت نمیشود. خواهر عزیز ما، مادر عزیز ما که در خانه شوهر خود هست، هر راز کنجا هست، هر کاری کنجا اتفاق میافتد، اون با عنوان یک امانت هست، اون امانت را انتقال ندهد به خانه پدر خود. میشود اونجا جملات عجیب و غریب تبادله شود، میشود اونجا گپ‌های مطرح شود که اگر به خانه پدرش انتقال شود باعث جنگ میان دو فامیل شود.
وقتی که باعث جنگ میان خانواده شوهر دختر و پدر دختر شود، اینجا کی سخنچین هست؟ اینجا عروس سخنچین هست، اینجا زن سخنچین هست، به خاطر که خودش احوال این خانه را به اون خانه میبرد و در نهایت دو فامیل را وادار به منازعه و مناقشه میکند. المجالس بالامن، مجلس ها بر اساس امانت استوار و حتی وقتی که شوهر بی‌نهایت و با کمال ناراحتی داخل حویلیش می شود، زن باید طرف جبین شوهرش ببیند که اگر شوهرش نارام باشد، شوهرش غضب آلود باشد، با شوهر خود مذاق نکند. فرمایش های عجیب و غریب به شوهرش مبادا از دهن شوهرش کلمات براید که به زیان هر دو طرف باشد. قانون خانواده از هم بپاشد، آرام باشد. وقتی که شوهرش اعصابش آرام شد، برود در کنار بنشیند و علت ناراحتیش را بسیار با زبان خوش از او پرسان. از یک طرف شوهر بیچاره ناآرام و ناراحت و از طرف دیگر زن فرمایش های عجیب و غریب میدهد، طعنه و لعنت میفرستد. اینجا هست که نظام خانواده از هم می باشد. ولی یک چیزی هست سرورای نهایت عزیز، که لا طاعت للمخلوق فی معصیت الخالق. زمان معصیت خدا در میان باشد از مخلوق اطاعت نشود. اگر شوهر از زنش تقاضایی میکند که مخالف شریعت هست، هر تقاضایی که باشد مخالف شریعت هست، در اون صورت با زن نباید خواست شوهرش را، به خاطر که رتبه دین بالاتر از شوهر هست. به گونه مثال ممکن در بعض فامیل ها اتفاق بیفتد همسر بباشن. ما از نظر ادبیات سرورای عزیز متوجه باشین، واژه همسر هم برای مرد استعمال می شود از نظر ادبیات دری و هم برای زن استعمال می شود، چون هر دوشان سر را روی یک بالشت میگذارند. ببینید سرورای نهایت عزیزم که زنها باید کوشش بکنند که اطاعت از شوهرانشان داشته باشند. لا طاعت للمخلوق فی معصیت الخالق. اطاعت از مخلوق معنا ندارد در صورتی که اطاعت خالق زیر سوال برده شود. و یک حرفی هست که شوهران عزیز هم باید تجربه داشته باشه، حداقل از انصاف استفاده بکنه. وقتی که تمام جملات را که خدمت شما عرض کردم زن بالایش تطبیق کند، بالای خودش تطبیق کند، در اون صورت مرد هم باید از خدا بترسد و ایمانداریش را متوجه باشد، انصافش را متوجه باشد. نباید دیگه همسرش را بی جا تهدید کند، نباید همسرش را بی جا توهین کند، نباید الفاظ زشت و رکیک و نادرست را در برابر شوهرش، در برابر همسرش استفاده کند. به خاطر که همان گونه که دین مقدس اسلام با شوهران حق داده است، با همسران نیز حق داده است. سرورای نهایت عزیز، و بعضی اوقات متوجه باشین که بعضی زنان از اخلاق شوهرشان سوء استفاده میکنن. میدونه که شوهر یک آدم انعطاف پذیر هست، شوهر ما کسی هست که هر چی برایش بگویم قبول میکند. از اخلاق شوهر سوء استفاده میکند و در خانواده شوهر خود خیانت میکند، یا امانتداری صحیحش را درست حفظ نمی کند، یا با لباسش احتیاط نمی کند، یا با مواد غذایی که در خانه شوهرش هست با او احتیاط نمی کند، بیجا مصرف می کند، چون شوهرش آدم خوب است، شوهرش آدم آرام و انعطاف پذیر است، آرام هست. اینجا است که زن از اخلاقش استفاده های سو می کند که این برای زن مطلقاً حرام و مطلقاً ناروا. و بعضی همسران عادت دارند، برادران دیده شده هست، وقتی که از خانه پدر برمیگردند اخلاقشان تغییر، اخلاقشون چیز خراب می شود. اینجا دو رمز وجود دارد، پدران متوجه باشند. بعض پدران بزرگ و بعض مادران، البته همهشان را نمیگویم، وقتی که دخترشان میره در خانه پدر و مادرش به خاطر مهمانی، از دخترانشان پرسان میکنن که چه وضعیت، چه گپ ها در خانه شوهرت. فقط جستجو میکنن، سخنچینی میکنن تا یک نقطه خالی را در خانه شوهر دخترش پیدا کند و یک منازعه و مناقشه را ایجاد کند که این هم شرعاً اگر پدر و مادر دختر میخواهد که بهشتی باشد، مطابق سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم عمل کرده باشد، در اون صورت است که دخترش را تشویق کند، دخترش را روحیه بدهد که دخترم، خواهرم، همون خانه شوهرت هست، اونجا خوش باش، ولو که اونجا مشکلات را دیدی، سراسیمگی را دیدی، برای ما قصه نکن، همونجا را خدا برایت مبارک کند. خدا او پدر را هدایت کند که دخترش را تحریک میکند و بالاخره نزاع را در دو فامیل ایجاد میکند. پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث میفرماید که اگر سجده کردن بدون خداوند دیگر جواز می داشت، هر آینه زنان را امر می نمودم تا شوهرانشان را سجده کنند. پس زنان متوجه باشند که با سیاست های غرب فریب نخورند، با رسانه ها فریب نخورند. این که میگوین حق زن و مرد مساوی هست، این ما هم میگیم که حق زن و مرد مساوی هست، اما اون مساوی بودن از دیدگاه قرآن، اون مساوی بودن از دیدگاه اسلام، نه بدین معنا که زن چادرش را
بر سرش بیاندازد یا بدون چادر حرکت کند طرف خیابان‌ها و طرف بازارها، به خاطر که حق زن و مرد مساوی هست. لعنت خدا برای اون زن میبارد. ما زمانی که مساوات را میان زن و مرد مطرح میکنیم، این مساوات از دیدگاه لیبرال دموکراسی نیست، این مساوات از دیدگاه دشمنان اسلام نیست، این مساوات از دیدگاه قرآن هست، این مساوات از دیدگاه فقه عزیز ما و شما هست. پس وقت ما پوره شده هست. بعضی زنان عادت بد دارند. برادران عزیز، اون خواهران خود را توصیه خواهرانه و برادرانه باید خواهران و برادرانشان بکنند، همسایه‌هاشون بکنن که حتی با ماش شوهر هم مداخله میکنن. از شوهرش پرسان میکنه چند ماش گرفتی؟ ماش‌ها رو چی کردی؟ تو رو برای چی میفرستم در بازار؟ خانم‌های عزیز، خواهران عزیز، شوهرانشان را تهدید و توهین میکنن. کجا ماش‌ها رو چی کردی؟ ماش مکتب چی کردی؟ نمیدونم ماش فلان داره چی کردی؟ ما به خاطر چی اینجا هستیم؟ این ماش‌ها را چی میشود؟ حق ندارد خانم‌ها خاطر شوهرانشان را رنجور بسازن. همون چیزی که از شوهر برایش میرسد انشالله. اما اگر بداند زنه، اگر بداند خانمی که شوهرم ظالم هست، شوهرم حقوقم را بجا نمی کند از لحاظ لباس و مواد خوراک و دیگر آسایش های زندگی، در اون صورت حق دارد زن شکایت کند. اما در غیر آن راز خانه پدر ببخشید راز خانه شوهرش را افشا نکند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اللهم ربنا اتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة ربنا اغفر لنا إيمان ولا تجعل في ربنا